خیز مادر که مسافر پسرت آمده است، پسری در بدرت پیش درت آمده است. شهر با شهر تمنایی برک را میبود، شهریاری بر تمنایی برک آمده است. دو جهان را خبر داد سنامش کردم، پسری از دو جهان بیخبر. دنیا به مثال تیری پرتافتنی است، دنیا به مثال تیری پرتافتنی است، آدم به مثال چیزی نایافتنی است. هر چیز طلب کنی بیابی به جهان، فرزند پدر میوه نایافتنی است. ای کوهی بلند، ای کوهی بلند تو را کمر می باید، ای کوهی بلند تو را کمر می باید، فرزند عزیز تو را پدر می باید. هرچند عمک به دیده هاش بردارد، دو دست مبارکی پدر می باید. دنیا به مثال تیری پرتافتنی است، آدم به مثال چیزی نایافتنی است. السلام علیکم و رحمت الله. واقعا هم انسان نمیداند کدام عملش او را داخل جنت میگرداند. شاید اشک چشمه، شاید تبسمه، شاید سخن خوبه یا اینکه صدقه، شاید تلاوت آیت یا استغفاره، شاید زیارت بیماره یا شاد کردن کسی، شاید 2 رکعت نماز در تاریکی شب، یا اینکه قلب پاک داشتن از کینه و دشمنی. فقط ذات پاک خود داناست کدام از این کارها نزد درگاهش قبول میگردد. پس یگان کار خیر را کوچک مشمار ای جانی برادر، زیرا همه این کارها نزد خداوند وزن گران دارد. چنگ زننده چنین کارها باش، انشاءالله در دنیا و آخرت پشیمان نخواهی شد. جانی برادر، سلام علیکم. اللهم صلی علی سیدنا محمد عبدك